خانوم بزرگ کار خیلی خوبی کردین. میگن تا بچه گریه نکنه مادر شیر نمیده. اونم پسرتونه، به هر حال از زن و بچه‌ش هم مهمترید. حسینا، تو چرا هرچی میگن میری یه طرف دیگه؟ پسر و عروس هم جونشونم برام میدن. خدا کنه همینجوری بمونه خانوم بزرگ. دل آدمو زود عوض میشه. این حرفا چیه؟ بدگمانی خیلی بده. نه خانوم بزرگ، منظورم آدمای دنیاست. آدمای دنیا یه ذره اینجوریان و یه ذره اونجوریان دیگه، وگرنه خانوم بزرگ شما و آقا خیلی خوبی. خیلی ممنونم. بیایید این شیر رو بخورید، برای شما آوردم. همین الان گرمش کردم.